سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این خوراک لوبیا سبز رو ببینیم. یه خوراک فوق‌العاده خوشمزه و خوش رنگ و لعاب که طرز تهیهش خیلی راحت و مواد زیادی لازم نداره. مواد لازم: لوبیا سبز 350 گرم که بهتره از لوبیای باریک و نازک استفاده کنید. گوشت تکه‌ای 400 گرم که من از گوشت گوسفندی استفاده میکنم. 1 عدد پیاز بزرگ، 3 تا هویج نسبتاً بزرگ، 2 تا سیب زمینی متوسط، رب 2 قاشق غذاخوری، لیمو ترش 2 عدد، زعفران دم کرده 1 قاشق غذاخوری که میتونین حذفش کنین، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، پودر دارچین 1/4 قاشق چایخوری و نمک. خب برای شروع یه پیاز بزرگ یا 2 تا پیاز متوسط و نگینی ریز خورد میکنیم. بهتره که پیاز رو ریز خورد کنین تا بعد پخت تو خوراکمون مشخص نباشه و لعابدارتر شه سس خوراکمون. خب من پیاز و نگینی ریز خوردش کردم. حالا یه قابلمه رو میذارم رو حرارت نسبتاً بالا و حدود 3 قاشق روغن میریزم و اجازه میدم روغن داغ شه. و بعد پیاز رو اضافه میکنم و همراه روغن چند دقیقه تفت میدم تا پیاز نرم و سبک شه. بهتره برای درست کردن این خوراک از پیاز بیشتری استفاده نکنین چون باعث میشه غذاتون کمی شیرین شه. خب من پیاز رو تفت دادم و الان نرم شده. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم چون نمیخوام که پیاز رو سرخ کنم و میخوام که پیازم به خوراکم لعاب بده. حالا گوشت رو اضافه میکنم و با پیازم خوب مخلوطش میکنم و تفت میدم تا رنگ گوشت تغییر کنه و آب گوشت کم شه. سعی کنین گوشت رو زیاد همش نزنین و از حرارت بالا استفاده کنین تا گوشت زیاد آب نندازه. خب من گوشت رو همراه پیاز تفت دادم و الان آب گوشت جمع شده. بهش زردچوبه و فلفل رو اضافه میکنم و حدود 1-2 دقیقه تفت میدم تا خامی زردچوبه گرفته شه. خب من گوشت رو حدود 1 دقیقه تفت دادم. حالا بهش رب رو اضافه میکنم و ربم تفت میدم تا خامی رب گرفته شه و رنگ باز کنه. اگه دوست داشتین میتونین از رب کمتری استفاده کنین و به جای رب از پوره گوجه استفاده کنین. خب من گوشت رو با ربم تفت دادم. ببینید چه خوش رنگ تر شده؟ بوی خامی ربم هم گرفته شده. حالا بهش حدود 5 لیوان آب جوش اضافه میکنم و در ظرف رو میذارم و اجازه میدم گوشت حدود 2 ساعت بپزه. حواستون باشه که توی این مرحله برای پخت گوشت از آب سرد استفاده نکنیم. حدود 350 گرم لوبیا داریم که من سر و ته لوبیا رو به این شکل گرفتم. سعی کنین از لوبیای باریک و نازک استفاده کنین که بیشتر گوشتی باشه و دونه های لوبیا خیلی ریز و کوچیک باشن تا هم طعم بهتری داشته باشه و همین که سریعتر بپزه. خب من لوبیا رو به طول حدوداً 3 سانت خورد میکنم. شما اگه دوست داشتین بلندتر یا کوتاه‌تر باشه میتونین به اندازه دلخواهتون برش بزنید. فقط حواستون باشه که همه لوبیاها رو هم اندازه خورد کنین تا همزمان پخت یکسانی داشته باشن و همین که خوراکتون ظاهر بهتری داشته باشه. خب من لوبیا رو خورد کردم، میخوام بلانچش کنم تا هم بوی خامی و بوی بد لوبیا گرفته شه و همین که باعث شه لوبیا خوش رنگ‌تر شه و طعم بهتری به خوراکمون بده. برای این کار داخل یه ظرف آب ریختم و گذاشتم جوش بیاد. بهش کمی نمک اضافه میکنم و لوبیای خورد شده رو اضافه میکنم به آب در حال جوش تا 2 دقیقه بجوشه. بعد اینکه لوبیا ریختین آب از جوش میفته اما سریع دوباره شروع میکنه به غل زدن. از حرارت خیلی بالا استفاده کنین تا سریع جوش بیاد.
حین این کار کمی هم بزنید تا همه قسمت ها به یه اندازه حرارت ببینن. خب بعد 2 دقیقه برمی‌دارم و میزمش تو آبکش. و بعد اینکه لوبیا رو ریختم تو آبکش سری میزمش داخل مخلوط آب یخ و کمی هم میزنم. و اجازه میدم حدود 2-3 دقیقه بمونه تا خنک شه و بعد 2-3 دقیقه برمی‌دارم و آبکشش میکنم. خب بعد 2 ساعت گوشت تقریبا 80% پخته. بهش نمک و دارچین رو اضافه میکنم. و لوبیای بلانچ شده رو به گوشت اضافه میکنم. خب این از لوبیا. در ظرف رو میذارم و میرم سراغ هویج. 3 تا هویج داشتیم که من هویجا رو حلقه‌ای و حدوداً نیم سانت برش میزنم. اگه دوست داشتین میتونی هویجا رو 1 سانتی یا نگینی هم خورد کنی. خب این از هویج. حالا یه مایتا برمی‌ذارم رو حرارت و حدود 1 قاشق روغن میریزم و هویجا رو 1-2 دقیقه تفت میدم تا خامی هویج گرفته شه. خب من هویج رو تفت دادم. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم چون نمیخوام که سرخش کنم. فقط یه تفت کوچیک میدم و بعد از رو حرارت برمی‌دارمش و اضافه میکنم به خوراکم. به به چه خوش عطر این خوراک. خب من هویجم اضافه کردم. حالا اجازه میدم لوبیا و هویج حدود 20 دقیقه بپزن و بعد سیب زمینی اضافه کنم. چون سیب زمینی زودتر از هویج و لوبیا میپزه و اگه الان به خوراکم اضافهش کنم تا آخر پخت احتمال داره که لهش و وا بره. خب بعد اینکه لوبیا و هویج خوراکمون حدود 20-25 دقیقه پخت، سیب زمینی و مکعبی خوردش میکنم. یه مقدار از همون روغنی که رو خوراکم جمع شده بود برمی‌دارم و سیب زمینی رو باش 1 دقیقه تفت میدم و دیگه روغن بیشتری اضافه نمی‌کنم چون نمیخوام که غذام زیادی چرب شه. از سیب زمینی بیشتری هم استفاده نمی‌کنم چون نمیخوام که طعم خوراکم رو کمترش کنه. خب من سیب زمینی هم تفت دادم. حالا اضافهش می‌کنم به خوراکم. و اجازه میدم که حدود 20 دقیقه دیگه بپزه تا هم آب اضافی خوراکمون کشیده شه و جا بیفته و به روغن بیفته و همین که سیب زمینی‌ها بپزن و طعم بگیرن. خب بعد حدوداً 20 دقیقه خوراک من به روغن افتاده و به غلظت دلخواهم رسیده. برای اینکه خوش عطر و رنگ شه بهش 1 قاشق زعفرونم اضافه میکنم و اجازه میدم حدود 5 دقیقه رو حرارت خیلی کم و ملایم بمونه. این کار باعث میشه که تمام روغنی که استفاده کردیم بیاد روی سطح خوراکمون. خب بعد 5 دقیقه خوراک خوشمزه و خوش عطر و خوش رنگ ما آماده است. آب خوراکم به خودتون بستگی داره که در چه حدی باشه. اگه با نون میل میکنین در همین حد کافیه، اما اگه میخواین با برنج میل کنین میتونین بذارین بیشتر آبش کشته شه و غلیظ‌تر شه. لحظه آخر پختم لیمو ترش رو اضافه کنین و حرارت رو خاموش کنین. خب اینم از خوراک خوش رنگ ما. این خوراک طعم و رنگ و عطر بی‌نظیری داره و سسش اصلا حالت آبکی نداره و خیلی غلیظ و خوش رنگ و لابه. پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. امیدوارم شما هم این غذای خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.